شدن قضایا را می کرد تصمیم گرفته می شد. من یقین دارم که اکثریت قاطعی اعضای ولسی جرگه هنوز به نکاتی که در داخل پیمان استراتژیک نهفته است نه که مطالعه ندارن، حقیقت ممکن در نیافتن که تصمیم گرفتن. موردی که شما انتقاد دارین یا مورد مطالعه و بحثتان از کدام هان؟ ما یکایک لااقل چند بودره حالا با شما شریک میکنم. بله. یک، در صفحه اول ای پیمان استراتژیک آمده که طرفین مراتب قدردانیشان را از توصیه های لوی جرگه عنعنوی در این دو کلمه گنجانیده شده. یکی توصیه، یکی لوی جرگه عنعنوی. رئیس جمهور هم دیروز گفت که طرف مقابل ما به راضی نبود، یعنی امریکا راضی نبود که این خود مسئله جرگه عنعنوی یک موقف اجتماعی، یک موقف سیاسی، یک موقف نداره که به عنوان از او گرفته شود. رئیس سبکیر گنجانیده و امروز هم جمعی کثیری تایید کردن. رئیس هر وقت خواسته باشه کدام تصمیمی در رابطه به تغییر قانون اساسی بگیره، لوی جرگه عنعنوی را دایر میکنه و صلاحیت لوی جرگه اصولی که در قانون اساسی آمده جاگزین میکنه، از جمله اضمحلال، انحلال پارلمان، تمدید کار ریاست جمهوری و آنچه که خواسته باشه انجام میده. ورن کلمه لوی جرگه عنعنوی چی ایجاب میکنه که در این جامعه نیست کلمه می آمد و چرا ایران رئیس جمهور داخل مسئله کرد. مسائل دیگری که در اینجا گذاشته شده، بند به فقره دوم بخش سوم اینجا آمده که طرفین مطابق طرز العمل‌های داخلیشان یک چی میسازن، موافقت نامه دو جانبی امنیتی میسازن. نفس کلمه طرز العمل آن چیز که به پارلمان نمی آید. خود طرز العمل داخلی یک کلمه است که خودشان این قانون او را مشروعیت میده که طرز العمل میسازن و بر اساس طرز العمل آنچه را خواسته باشن گپ میزنن. ما دیروز که 9 نفر خبر نبودیم رئیس جمهور از پارلمان دعوت کرده بود، همینجا گفتیم که جناب رئیس در اینجا اگر مسئولیت قضایی آمد و امریکایی مثل که امروز قرآنای ما را در داد، جوانای ما را هر روز در بمباردها شبانه و روزانه میکشه، این خود تا حالا به جمع توست که امضا کردی، از این بعد این میخوای عهده پارلمان بگذاری؟ گفت ما سرش کار میکنیم کدام تصادف بود عفو میکنیم و در چه سرش گپ میزنیم و مصادره میکنیم. اینمی مسئله خوردی نیست، مسئله مسئولیت قضایی و هزار یک دیگه که در اونجا چی نهفته میشه و چی گپ میشه. جالب است که در بند وسطش آمده ایالات متحده به منظور کمک در ایجاد یک چارچوب دراز مدت همکاری های دو جانبه امنیتی و دفاعی افغانستان را به عنوان متحد عمده خارج ناتو تلقی می نماید. این خود میرسانه که آنچه خواهند میکنن جزء پیمان ناتو خواهند شد و آنچه که میکنن در این قضیه. خب اینجا مثلا انتقاد شما در چیست؟ اگر افغانستان یک متحد خارج از ناتو باشه با امریکا، مشکل در کجاست؟ ما ایره به عنوان بند این میدانم که طرز العمل داخلی که رئیس جمهور هر دو نفر به خود یک طرز العمل بسازن و ایره به پارلمان نیارن، نفس کلمه طرز العمل نیست قانون، نفس طرز العمل نیست به عنوان یک موافقت نامه. یک مشکلات عدیده خود داره که ما در آینده نمیتونیم نسبت به این قضیه آرام باشیم. چیز دیگری که در اینجا ما اعتراض داشتم و ایران من حیث دیروز برای رئیس جمهور گفتین که تو اسفندار بیار، سوالات را در داخل تالار جواب بده، قضیه روشن شوه و همه بتانن به یک روشنی درست کار تصمیم بگیرن. این ها مجهول است و بر یک مجهول ما نمیفهم که چی کنیم. او قبول کرد و امروز هم آمده بود، اما آنانی که میخواستن بی صبرانه و تشنه بودن که هرچه زودتر این پیمان تصویب شوه، نگذاشتن که بحث شوه و میزا را کوبیدن و بالاخره آقای اسفندار رفت و ما هم در اونجا فریاد خود کشیدیم. چیز دیگری که من اشاره دارم، در فقره بخش سوم ایالات متحده منظور کمک در ایجاد چارچوب دراز مدت، این را میبخشیم که حالا اشاره کردم. در بند ب صفحه 6 ایت آمده این موافقت نامه نقطه آغاز، اما نقطه دوام نقطه دیگر از کجا باز میتونیم ما ایره درست آغاز نمیکنید؟ آغاز جنگ از افغانستان نمیشه. آیا دوامش چی؟ بله، در صفحه 12 شما اونجا میخوانین جلسات کمیته مشترک اجرایی به منظور ارزیابی تهدیدات مشترک. و که این ارزیابی شد که تهدیدات مشترک علیه ما هست، اینمی رو تصویب کردیم در اینجا
و یا هم گفتن که بله ارزیابی کردیم تاییدات مشترک در داخل افغانستان چی علیه افغانستان چی علیه امریکاست. خود ارزیابی میرسانه که این اعلان میکنن برادر ما ارزیابی کردیم اینجا چین یا اینجا هند یا اینجا پاکستان یا اینجا ایران ما ارزیابی کردیم که تاییدات ما را میکنه ولو آغاز نیست. شروعی به جنگ میکنن. وقتی که کار شروع شد باز بیم که افغانستان خود منطقه یک جنگ شوه و ما بتانین ما تباشیم ما ویران شین و کل دنیا سر ما بیان جنگ خود داشته باشن. دقیق میال پیش شماست صفحه 12. من متن رو میخوانم به شما. صفحه 12. بله جلسات کمیته جیم بند جیمش جلسات مشترک کمیته اجرایی به منظور ارزیابی تهدیدات مشترک و گفتگوی روی مسائل منطقی مورد علاقه نیز به شکل منظم دایر می گردد. این وقتی که این مطالعه من من حیث یک طبعه افغانستان شک نیست. ما افغانیستم تا هر وقت افغانستان من حیث یک کشور اسلامی باشه هستم و از جمله مدافعین که میل پارچه پارچه هستم برای اسلام باز هم پارچه پارچه میشم در مقابل مسائل اسلامی استاد هستم. این تایید مشترک خید کرده. این تاییدات مشترک او بنده که پیشتر خودم ترجمه میکنه مثل آغاز وقتی که شروع کرد باز بیایم اینجا گل کنیم. برداشت شما است که تهدید مشترک به معنای است که یعنی از سوی یک کشور باشه یا شبکه القاعده باشه مثلا که مورد حمله قرار بگیره. برادر این کلمه نگفته القاعده. اما اگر امریکا بخواد که علیه ایران، پاکستان یا کشور دیگر اقدام کنه اگر در افغانستان حضور نداشته باشه نمیتواند؟ معنی دیگه است. شکی نیست که اونجا برایش خلیج فارس هست. اما اگه او امکاناتی که از اینجا داره از طریق مرزهای نزدیک و از یا از دو طرف یا از سه طرف علیه هر مملکتی که انجام بده هدف ما ایران یا پاکستان یا دیگر نیست. نفس قضیه تاییدات مشترک. تشکر. ان شاء الله یک جزء دیگه داریم. خب سوال شما ما سوال دیگه ای دارم اینجا که شما در بند دال صفحه 9 میخوانیم. در بند 10 صفحه 9 میخوانیم افغانستان سیستم مالی خود را بر تطبیق سفارشات گروه کاری اجرایی مالی آسیا پاسیفیک در خصوص مبارزه با تطهیر پول و تمویل تروریسم محافظت و تحکیم می‌بخشد. تروریسم تمویل نمیشه، علیه تروریسم تمویل میشه. و وقتی که من تحقیق کردم این مسئله آسیا پاسیفیک این یک بحث طویل کتابی داره. یک جمله اینمی کی ما مطالعه کردیم که چقدر مفیده، چقدر مضر است، چقدر موافق قوانین اسلامی افغانستان است. مسائل بانکی، مسائل اقتصادی، مسائل دیگه دارن که در فقه اسلامی ما در مسائل سود، وام و غیره مخالف سری با ماده 3 خواهد بود. این وقتی که ما عجله تصمیم گرفتیم و آگاهانه این را نخواندیم و شروع کردیم به این فریاد ما بود. و همین کتاب با این حجمش این ترجمه و تفسیر یک بند مقرر است. همین نکات عمده بود که مورد انتقاد سوالات اصلی معمی بود و با اساس نکرای ندادیم و سخت متاسفیم. تشکر. ان شاء الله برای موضوعاتش برمیگردیم. آقای سعادتی، آیا واقعا ولسی جرگه افغانستان عجولانه تصمیم گرفتند امروز؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شنوندگان تلویزیون و مهمانان عزیز برنامه. و قبل از قبل میخوایم واضح بسازم و پوزش بخوایم اگر نظریات مخالف بود با بزرگوار که سخت مورد احترام ماست جناب قاضی صاحب، چون طبیعی است اختلاف دیدگاه هست، انسان ها متفاوت میاندیشه. انشالله که عقلانیت هم ایجاب میکنه که ما وقتی ادعا میکنیم باید بین مدعا و دلیل یک تناسب باشه. به او خاطر اگر مشکلاتی بود ایره در بخش یک چیزی طبیعی احساس بکنن. من فکر میکنم موافقت نامه‌ای که امروز به تصویب رسید از هیچ نظر تفاوت بسیار عمده با سایر